از صحرا تا کوها دعا برای صلح بود، در هر دل نوری از امید صلح بود. وقتی ابرای جنگ همه جا سایه افکند، این تو بودی که راه آرامش را نشان دادی. از اسلام آباد نوایی نرم برخاست، گویی مرهمی بر زخما گذاشت. چون برادری دست یاری دادی، پاکستان تو دلها را بردی.